أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام ورحمة الله وبركاته. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا ما بله آقا ما خوبی. خوب و متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما شب شما بخیر آقا. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم سلامت باشید. زنده باشید. زنده باشید. مؤید باشید. خب دوستان اینجا دقت میکنین ما چه میخواندیم؟ ما درس چندم میخواندیم؟ درس سوم میخواندیم. درس سوم میخواندیم. متوجه هستید؟ بله. صائم بتول سلام. شما خوب هستی صائم بتول؟ سلام. خوب هستی شما؟ سلام آقا. و علیکم السلام و رحمت خوبم، الله. ممنون. شما خوب هستی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما لطفاً خودتان را معرفی بفرمایید. بله آقا. سلام، اسمم سایمه بتول است. من اهل پاکستانم و در پنجاب زندگی میکنم. اسم پدرم نصرت علی گلشن و مادرم رئیس فاطمه است. پدرم سرباز و مادرم خانه‌دار است. من یک برادر و چهار تا خواهر دارم. 2 تا خواهران متأهل هستند و 2 تا دانشجو. برادرم هم دانشجو است. برادرم کوچکترین فرزند خانواده است. او 15 ساله است. من طالب زبان فارسی هستم و کتاب دوم فارسی میخوانم. اسم استادم حسین حیدر نقوی است. ایشان معلم خیلی خوب است. من 2 تا خواهرزاده دارم. خواهرزاده هم به نام موسی رضا و به نام زاویار حسین هستند. من خواهرزاده را خیلی دوست دارم و بعضی وقتها با آنها بازی میکنم. من هر روز تمام کارهای خانه انجام میدهم. من هر روز اتاقها تمیز میکنم. خانه من وسیع حیاط و بستان دارد. در بستان گوناگون درخت وجود دارد. من هفته یا درخت های یک بار گوناگون. با لباسشویی لباس میشویم. خواهرانم همیشه در کارهای خانه من کمک میکنند. من 2 در تا کارهای عمو و 4 خانه تا به عمو من دارم. کمک میکنم. من 3 دایی داشتم. بله بفرمایید. من 2 تا عمو و 4 تا عمه دارم. من 3 دایی داشتم و ما یک از دنیا رفت. اسم ایشان غلام حسین بود. الان من 2 دایی و یک خاله دارم. من هر روز ساعت 8 صبح به صورت مجازی کلاس صرف میروم. نصف ساعت استراحت میکنم و معمولا 3 ساعت مطالعه میکنم. الان من سر کلاس هستم. درس فارسی میخوانم و نویسم. بعد از کلاس انشاءالله با دوستم دعوه میکنم و مطالعه میکنم و ساعت 11 شب میخوابم. تمام شد؟ احسن، خیلی خوب بود. بله متوجه هستید؟ خیلی خوب بود. خب آفرین زهرا سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم. شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما امروز با گلناز فاطمه صحبت میکنی؟ بله آقا. بفرمایید. بسم الله. سلام خواهر. سلام، خوب هستی شما؟ سلام گلناز فاطمه، خوب هستی شما؟ بله آقا من خوبم. سلام آقا. حالتون چطور است؟ حال من خوب است. خاله شما چطوره؟ من هم خوبم، ممنون. شما لطفاً با آفرین زهرا صحبت کنید. بله. سلام خواهر. سلام، خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ من هم خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟
آنها هم خوبند. شما الان چه کار میکنی؟ من الان نشسته‌ام. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان نشستیم. شما کجا نشسته ای؟ من روی حسی نشسته‌ام. شما کجا نشستی؟ من روی صندلی نشستیم. شما الان چی داری؟ من الان کیف کتاب و خودکار دارم. شما الان چه داری؟ من هم کتاب، 2 تا دفتر و 3 تا خودکار دارم. شما دفتر را کجا میگذاری؟ من دفتر را در کیف میگذارم. شما کتاب را کجا میگذاری؟ من الان دفتر را در روی میز میگذارم. شما امروز ساعت 2 بعد از ظهر کجا میرفتی؟ من امروز ساعت 2 بعد از ظهر بازار رفتم. شما امروز ساعت 4 بعد از ظهر کجا رفتی؟ من هم امروز ساعت 4 بعد از ظهر بازار رفتم. شما چرا بازار رفتی و در بازار چی خریدی؟ از بازار چه خریدی؟ دوست من ازدواج میکنند، برای این که من بازار رفتم و برای چون دوستم ازدواج میکند به همین خاطر، به همین سبب من بازار رفتم. چون دوستم ازدواج میکنند به همین خاطر یا به همین به سبب؟ همین بله آقا. آقا اسے لکھ دیجیے ایک بار. بہمین سبب. بله آقا لکھ دیجیے. بله، به همین خاطر، به همین سبب. چون دوستم ازدواج میکند به همین خاطر من بازار رفتم، کیونکہ میری فرینڈ شادی کر رہی ہے، اسی وجہ سے میں بازار گئی تھی. دوستان کے نبی سی به همین خاطر یا به همین سبب ایک ہی مطلب ہے. اسی وجہ سے، اسی خاطر یعنی اسی وجہ سے، اسی سبب سے، اسی وجہ سے. بله آقا. چون دوست من ازدواج کند به همین خاطر من بازار رفتم. من بازار رفتم. من بازار رفتم. بله. شما چرا بازار رفتی؟ دوست من هم ازدواج میکند. به همین خاطر من بازار رفتم و برای دوستم و برای خودم چیزها می خریدم. شما برای دوستم چی خریدی؟ من برای دوستم روسری و لباس خریدم. شما برای دوستم چه خریدی؟ من برای دوستم لباس و کفش خریدم و حلقه و انگشتر خریدم. شما برای خودم چه خریدی؟ برای خودت. اپنے لیے آپ نے کیا خریدا؟ برای خودتان چه خریدی؟ من برای خودم لباس، کفش و روسری خریدم. شما برای دوستتان چه خریدی؟ شما برای خودم را چه خریدی؟ برای خودت اپنے لیے، تم نے اپنے لیے، اور میرے لیے برای من چه خریدی؟ شما برای خودت چه خریدی؟ من برای خودم انگشتر آبی خریدم. شما برای خودت چه خریدی؟ من برای خودم لباس و کفش خریدم. شما کفش چه رنگی خریدی؟ من کفش قهوه‌ای خریدم. شما کفش انگشتر چه رنگی خریدی؟ من انگشتر آبی خریدم. آیا شما کفش قهوه‌ای دوست داری؟ بله من کفش قهوه‌ای خیلی دوست دارم. آیا شما انگشتر آبی دوست داری؟ نه، من انگشتر آبی دوست ندارم. من انگشتر سفید دوست دارم. شما انگشتر آبی دوست نداری؟ نه، من انگشتر آبی دوست ندارم. شما الان چند انگشتر داری و رنگ انگشتر تان چه رنگی است؟ یا انگشتر تان چه رنگی است یا رنگ انگشتر تان چیست؟ رنگ انگشتر تان چیست؟ من الان 3 تا انگشتر دارم. انگشتر من آبی، قرمز و قهوه‌ای است. بله. شما الان چند تا کفش داری و کفشتان چه رنگی است؟ من الان 2 تا کفش دارم. کفش من قهوه‌ای و سفید است.
آیا شما انگشتر سفید نداری؟ چرا من انگشتر سفید داشتم ولی الان ندارم. من انگشتر را به خواهرم هدیه کردم. خوبه. شما انگشتر چه رنگی داری؟ من انگشتر آبی دارم. تمام شد؟ خسته شما شدید؟ بله بفرمایید. آیا شما بله بفرمایید. آیا شما آدم تنبل هستی یا سخت سر هستی؟ تنبل یعنی؟ دیروز لیزی هستی؟ ننوشتی؟ من دیروز نوشتم شما دیشب کلاس نبودی آفرین زهرا؟ بله آقا تھے، ببخشید. من تنبل هستم یعنی لیزی. شما آدم تنبل هستی؟ نه یا نه، من سخت آدم سر؟ تنبل نیستم. بله. سخت سر من هستی؟ باهوش هستم. بله. من آدم باهوش هستم. سلیقه. من سلیقه مند هستم. تنبل نیستم. من تنبل نیستم، باهوش هستم. شما تنبل هستی؟ نہیں. شما تنبل نیستی؟ نه من تنبل بپرسید نیستم. چه کسی تنبل است؟ این استاد من تنبل است. برادرم هم تنبل است. این پسرها همه تنبل هستند. ولی این پسرها تنبل هستند ولی وقتی ازدواج میکنن همسرشان کارشون درست میکنه. ان کی بیوی ان کو پھر سیٹ کر دیتی ہے. ولی ورنہ شادی سے پہلے ہر لڑکا تنبل است. متوجه هستید؟ احسن. خیلی بله خوب آقا. بود دوستان، خیلی عالی بود. خب اینجا دقت میکنید دوستان؟ بله آقا. ایلیا بله نقلی، آقا. شان سکینے، سکین مومن، آغای فیضان، زینب بی، زینب دار و تحسین فاطمه. اینجا دقت میکنید پدر بزرگم نوے جائے گزین کنید، جائے گزین کنید، جگہ بدلنی ہے، عدل بدل کیجئے. جائے گزین کنید، عدل بدل کیجئے. پدر بزرگم نوے های اشرا بسیار دوست دارد. شما بفرمایید. بله دوستان، محمد علی پدر و مادر اشرا بسیار دوست دوست بسیار دارد. دوست دارد. ماں قرآن خاندان را دیکھیے محمد علی پدر بزرگ کی جگہ آ جائے گا، پدر و مادرش یہاں آ جائے گا، باقی سیم. ماں یہاں آ جائے گا، نبی قرآن خاندان را بسیار دوست دارد. ہاں، کیونکہ یہاں پہ پدر محمد علی کے بارے میں بتا رہے تھے اس لیے دارت تھا، تھرڈ پرسن تھا. یہاں ماں کے بارے میں بتا رہے ہیں اس لیے دوست داریم. ماں قرآن خاندان را بسیار دوست داریم. ایلیا متوجہ تھی؟ ماں قرآن خاندان را، جس لیے میں نے کلر چینج کر دیا. فرمائیں. آغا وہ بسیار اور خیلی ایک یہ ہی دونوں بات ہے. دونوں کے معنی ایک ہی ہے، لیکن کہاں پر ہم بسیار یوز کریں گے اور کہاں پر خیلی؟ کہیں بھی خیلی دوست دارا. پدر بزرگم نوے اشرا خیلی دوست دارا. پدر بزرگم نوے اشرا بسیار دوست دارا. جو چاہے وہ یوز کر لیجیے گا، ایک ہی فرق بات ہے، ایک ہی بات ہے. کو محمد علی پدر و مادر اشرا خیلی دوست دارد یا بسیار دوست دارد. ماں قرآن خاندان را بسیار دوست بسیار دوست دارد. داریم. وافی زینب، زینب دار، تحسین فاطمه، صائمه، طاہر بطول، نصرت تمرو. اینجا دقت کنی ماں قرآن خاندان را بسیار دوست بسیار داریم. آن کودک ایلیا، آن کودک نقاشی کشیدن را بسیار جب بھی اگر امتحان میں بھی آئے جائے گزین کنید تو ایک اس طریقے کی مثال لکھی بھی ہو تو نگاہ یہیں رہنی ہے اور جگہ ادل بدل کرنی ہے. خود سے جملہ مت بنا دینا، سانچا یہی رہے گا. آن کودک نقاشی کشیدن را بسیار دوست دارد. منو خوارم امی و خاله مان را داریم. کیونکہ دو ہے نا، منو خارم میں اور میری بہن ایک سے زیادہ ہو گئے. امی و خالے مان کا بسیار دوست داریم. میں اور میری بہن اپنی پھوپھی اور خالہ کو بہت پیار کرتے ہیں. فاطمہ و زینب مطالعے کردن را بسیار دوست دارند. شما چه چیزی را بسیار دوست داری؟
من منچائی بسیار دوست من زبان فارسی را خیلی دوست دارم. ہاں کیونکہ میں نے سوال میں چیزی را ہاں دیکھیے میں نے اگر میں نے کہا شما چیزی را بسیار دوستداری تو چیزی کے بارے میں سوال کیا ہے تو انسان نہیں بولیں گے، لیکن میں کہوں کثیرہ بسیار دوستداری تب انسان کا نام لی دیجئے، پھر آپ میرا نام بھی لے سکتے ہیں، من شمارا بسیار دوست دارم، ٹھیک ہے، یا من مادرم را بسیار دوست دارم، من ولی پدرم را بسیار دوست دارم، من برادرم را بسیار دوست دارم، من دوستم را بسیار دوست دارم، من دوستم را خیلی دوست دارم. بله بله آقا. من خواهرم را بسیار دوست دارم. بله من تو انسان کے لیے چھ کثیرہ بسیار دوست داری تو انسان بتانا، اور چھ چیز را بسیار دوست داری تب آپ کہے گا من دعویٰ کردن را بسیار دوست دارم، مجھے لڑنا بہت پسند ہے، من ویلے بریانی بسیار دوست دارم، من پھر آپ پھر ڈسٹرب کر رہی ہے متوجہ شو دیئے دوستان. بله آقا. من ہمیں شمارا بسیار دوست دارم به همین خاطر ہمیشه سر وقت کلاس می آیم. متوجہ شدید؟ من ہمیں شمارا بسیار دوست دارم به همین خاطر سر وقت کلاس می آیم، یعنی میں آپ سب کو پسند کرتا ہوں کیونکہ آپ کلاس میں آتے اس لیے سر وقت آن ٹائم کلاس میں آتا ہوں. یہ جملہ آپ کو کہنا چاہیے تھا، میں آپ کی طرف سے کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو سر وقت آنا پڑے گا تب تو میں آپ کی بات مانوں گا کہ شما دوستداری، ورنہ ایسے کوئی اب آ رہا ہے، کوئی جب آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی نہیں آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے تو پڑھ کے نہیں آ رہا، تو پھر یہ صرف زبانی لقلقے ہیں، کوئی مجھے پسند نہیں کرتا، پسند وہی کرتا ہے جو متوجہ آتا ہے، کیسے آتا ہے، روز آتا ہے، درس پڑھ کے آتا ہے، مجبوری ہو تو الگ بات ہے، ایسے میں فرمائیں اگر ٹائم پہ آتے ہیں کلاس. خیلی ممنون کہ شما بھی آئی. اگر آپ ٹائم پہ آتی ہیں پھر یہ جملہ کہہ رہی ہے تو آپ کا قول اور فعل میں تضاد نہیں ہے، آپ کی زبان اور عمل سیم ہے. کوئی اگر لیٹ آتا ہو، کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا ہے تو درس پڑھ کے نہیں آتا، اگر وہ کہے من شمارا خیلی دوست دارم، ان کی باتوں میں اور قول اور فعل میں تضاد ہے، جی ٹکراؤ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. بله من همه شما را خیلی دوست دارم و دوستم را خیلی دوست دارم. بله بسیار دوست دارم، خیلی دوست دارم، بسیار دوست. بله بله اور زیادہ بڑھانا ہو تو آپ بسیار زیاد دوست دارم، خیلی زیاد دوست دارم، خیلی زیاد، بسیار زیاد، بسیار زیاد دوست دارم. بله خب تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما چه چیزی را بسیار دوست داری؟ من چای را بسیار دوست دارم. شما چه چیزی را بسیار دوست داری؟ من خانوادم را بسیار دوست دارم و دوستان ایمان را بسیار دوست دارم. چه چیزی ببخشید جو سکھایا غلطی میں نے پہلے کر دی. بلے چه چیزی را بسیار دوست دارم؟ بله من خوابیدن را بسیار دوست دارم. من خوابیدن را بسیار دوست دارم. خب شما چه کسی را بسیار دوست داری؟ من دوستانم را بسیار دوست دارم و خانواده‌ام را بسیار دوست دارم. بسیار خوب. خانواده‌ام را بسیار دوست شما دارم. امروز چه کار میکنی؟ من امروز غذا میخورم، درس نه میخوانم. الان برای ما چه بیان میکنی؟ صحبت میکنم آقا. با چه کسی میخواهی صحبت کنی؟ آقا جس سے بولے آپ. خب زینب دار سلام، شما خوب هستی؟ زینب دار سلام، شما خوب هستی؟ ممنون ببخشید من در آشپزخانه هستم. اشکالی ندارد، از آشپزخانه صحبت کنید، اشکالی ندارد.
شما از آشپزخانه حرف بزنید. شما با تحسین فاطمه گفتگو کنید. اینجا خیلی شلوغه. سلام اشکال خواهر. نه، شلوغ نیست، گفتگو کنید. سلام، خوب هستی سلام شما؟ خواهر. سلام، خوبم، خوب ممنون. هستی؟ شما خوبی؟ بله من هم خوبم، دعای شما هست. شما خوبی؟ آقا آواز بہت بریک ہو رہی ہے. زینب یہ کم بلند حرف بزنید. سر میں سگنل ہی نہیں آ رہے آقا جی. شما یہ کم بلند حرف بزنید. مائک لے لیجئے. شما یہ کم مائک نیٹ ورک ٹھیک ہے، آواز بھی ٹھیک ہے، بس ہلکی ہے، تھوڑا تیز بولیے. شما با تحسین فاطمه صحبت کنید. برای شما یک دوست جدید پیدا کردم. دوست جدید پیدا کردم. شما با ایشون صحبت کنید. پیدا کردم یعنی پیدا کردم کا مطلب یہ نہیں ہے اردو والا پیدا نہیں ہے. کبھی سوچے کہ انہوں نے کیسے پیدا کر دیا. نہیں، پیدا فارسی میں کہتے ہیں تلاش کرنے کو. من برای شما ایک دوست جدید پیدا کردم. شما با ایشون صحبت کنید. سلام خواهر. سلام، خوب هستی شما؟ خوبم، ممنون. شما خوبی؟ بله من هم خوبم. خانواده شما چه خبره؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. اسم شما چیست؟ زینب است. اسم شما چیه؟ اسم من تحسین فاطمه است. شما چه کاره هستی؟ من طالبه هستم. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. شما اهل کجا هستی و کجا زندگی میکنی؟ من اهل کشمیر هستم و در سرینگر زندگی میکنم. شما اهل کجا هستی و در اهل کجا زندگی میکنی؟ من اهل مبارک هستم و در گجرات زندگی میکنم. اسم پدر شما چیست؟ اسم پدرم علی است. اسم پدر شما چیه؟ اسم پدرم احسان عباس است. شغل پدرتان چیست؟ او ایشون کارمند است. اسم برادر شما چیه؟ اسم برادرم محمد دانش است. شما چند تا عمو داری؟ من 3 تا عمو دارم. شما چند تا خاله داری؟ من 4 تا خاله دارم. آیا عموهایتان دانشجو است؟ بله ایشون دانشجو است. آیا برادر شما خانه دار است؟ نه، برادرم دانشجو است. آیا عموهایتان لباس می‌دوزد؟ نه ایشون لباس نمی‌دوزند. بله. اسم استادمان چیست؟ اسم استادم سیدی سیدی مصطفی است. آیا استاد یہ کم بلند حرف بزنید زینب. آقا موقع نہیں ہے، مہمان گھر میں آگے تھی. بله بفرمایید. آیا استادمان آدم خیلی خوبی نیست؟ چرا؟ استادم آدم خیلی خوبه. شما بفرمایید. شما امروز در نهار چه پختی؟ من امروز در نهار بریانی پختم. شما امروز در نهار چی پختی؟ من امروز در نهار گوشت پختم. شما برای چه کسی نهار درست کردی؟ من برای مادرم نهار درست کردم. بله بفرمایید. برادر شما هر روز دانشگاه می رود؟ بله شما هر روز رستوران میروی؟ بله برادرم هم هر روز دانشگاه می رود. شما دست و صورتتان را کجا و با چه چیزی می شویی؟ بله شما دست و صورتتان را با چه چیزی و کجا میشویی؟ در حمام میشویم. در دستشویی. من دست و صورتم را در ظرفشویی با صابون میشویم. شما چای دوست داری؟ نه من چای دوست ندارم. من ربیع دوست دارم. شما آمو دوست داری؟ بله من انبه دوست دارم. برادرتان دیروز ساعت چند از فروشگاه به خانه برگشت؟ ایشون ساعت کے بعد از ظہر. کیا بتایا آپ نے؟
برادرتان دیروز ساعت چند از فروشگاه به خانه برگشت؟ ایشون ساعت سے بعد از ظهر از فروشگاه به خانه برگشت. وقتی که ایشون آمد شما چیکار میکردی؟ من خوابیدم. خواب بودم. خواب بودم. شما هر روز به مادرتان کمک شما میکنی؟ زینب دار فقط تحسین مثلا معلوم ہے فقط تحسین فاتح میں حرف میزنے شما حرف نہیں میزنی آپ نہیں بول رہی ہیں ایسا ہے جیسے بس آپ سے سوال کیے جا رہے ہیں آپ جواب دے رہی ہیں آپ بات لگ ہی نہیں رہا کہ بات کر رہی ہیں بات کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے یہ بھی پوچھ رہی ہیں تو آپ بھی کچھ پوچھیے شما خودکار چه رنگی داری؟ من خودکار قرمز و آبی دارم. شما خودکار چه رنگی داری؟ من خودکار سبز دارم. شما خودنویس کجا میگذاری؟ بله. شما خودنویس کجا میگذاری؟ من خودنویس در جامدادی میگذارم. به مادری خواهر چه کار میگویند؟ نه چه میگویند به خواهر مادر چی میگویند خواهر مادر خاله میگویند به خواهر مادر خاله میگویند بله شما کثافت را دوست داری؟ نه من کثافت نه دوست دارم. آیا شما آشپزی دوست داری؟ بله من آشپزی را دوست دارم. آیا شما روی پشت بام میخوابی؟ بله؟ آیا شما روی پشت بام میخوابی؟ نه من روی پشت بام نمیخوابم. من روی تخت میخوابم. آیا شما روی تخت میخوابی؟ بله من روی تخت میخوابم. شما چه کسی را بسیار دوست داری؟ من دوستان خیلی دوست دارم. شما کسی خیلی دوست داری؟ من با خانواده‌ام و دوستانم من خانواده و دوستان من را بسیار دوست دارم من خانواده و دوستانم را بسیار دوست دارم بسیار دوست دارم. شما هر روز کلاس میآید؟ میایی بله من هر روز کلاس میآیم. بله من هر روز کلاس میایم احسنت خیلی خوب بود دوستان اینجا دقت میکنید دوستان اینجا ہم جائے کنید یہ بھی ایک جائے گزین کرنے کی تمرین ہے جائے گزین یعنی یہ جملہ لکھ دیا ہے ان چیزوں کو عدل بدل کرنا ہے بس جب بدل کرتے ہیں تو یہ بیچ میں سے یہ ہٹا دینا یہ جو میں نے لگائے ہیں یہ ہٹ جاتے ہیں کبھی آپ امتحان میں اگر ایسا کچھ آئے اور آپ یہ لائنیں کھینچ کے آ جائیں نہیں یہ ملا کے لکھنا ہے ملا کے لکھنا ہے خوب نگاہ کنید من بخوانید من در تمیز کردن اتاق به دوستانم کمک میکنم من در تمیز کردن اتاق به دوستانم کمک میکنم. میں اس کام میں اپنی فرینڈ کی مدد کرتا ہوں یا کرتی ہوں کمرے کی صفائی کرنے میں کمرے کی صفائی میں. اب آپ کو یہاں بتانا ہے یہ لوگ کس کام میں مدد کرتے ہیں اور کس کی مدد کرتے ہیں کس کام میں مدد کرتے ہیں یہ لوگ کس کام میں مدد کرتے ہیں کس کی مدد کرتے ہیں جیسے یہاں پر میں نے کمرہ صاف کرنے میں مدد کی کس کی اپنے دوستوں کی جائے گزین کرنا ہے کیا کرنا ہے بولیے زینب یہ من تھا اس لیے ضمیر متصل میم لائے تھے یہ زینب تھرڈ پرسن ہے اس کا شین آئے گا زینب در وہیں رہے گا زینب من کی جگہ جائے گزین ہو جائے گا تمیز کردن چلیے میں اور آسان کر دوں جس کے نیچے بدلنا ہے اس کے نیچے لائن کھینچ دوں میں نے اس کے نیچے زینب در شستن ظرف 3 لائنیں کھینچی ہیں اور یہاں 3 چیزیں ہیں دیکھیے 1 2 3 یہاں لگانا ہے در وہیں رہنا ہے جہاں ہے در وہیں رہنا ہے اور کمک کمی کرم وہیں رکھیے زینب در شستن بس اب آپ کو امتحان میں کیسے کرنا ہے اگر آ جائے تو
یہ لائن ہٹا دیجیے گا, یہاں لیجیے گا زینب ایسے کر کے زینب در, کبھی آپ لائنیں کھینچ کے آ جائیں در شستن زار, فے وہیں رہے گا, فے مادر ہے. اب کیونکہ تھرڈ پرسن ہے اس کی مادرش کیونکہ یہ میمن تھا اس لیے میم لگا تھا, یہ تھرڈ پرسن ہے اس لیے جائے گزین و تبدیل کنی. بلکہ فرمائی ماں در استادم کمک میکنم. نہ ماں ہے نا, ماں کی ضمیر متصل ماں ہے. گلے ناز فاطمه صاحبه حد صدای شما نمیشنوم. گله ناز فاطمه ببخشید من اون وقت دقت کردم ولی نگفتم, الان میگم شما حالتون خوب نیست, خسته هستی؟ حال من خوبه. اون وقت نمیدونم چرا اینطوری حرف میزدی, اس طرح بول رہی تھی کہ کچھ تھکان وکان جیسی ویسا لگ رہا تھا. بلے ماں در پاک کردن تابلو به استاد مان کمک میکنیم. ماں در پاک کردن تابلو به استاد مان, دیکھیے بے وہی رہے گا, در وہی رہے گا, بس کام یہ یہاں بن جائے گا, کام یہاں آ جائے گا, اور بے وہی یہ دوستانہ کی جگہ یہاں. ضمیر اس کے حساب سے آنی ہے, متصل ضمیر اس کے حساب سے. جیسے زینب در شستن زار به مادرش کمک میکند, ما در پاک کردن تابلو به استاد مان کمک میکنیم. ابراهیم در نقاشی ابراهیم در نقاشی کشیدن ترجمہ تو سمجھ میں آ ہی رہا ہوگا نا. زینب برتن دھونے میں اپنی ممی کی مدد کرتی ہے. مائک کس کا ڈسٹرب کر رہا ہے پہلے بتائیے. ہم بورڈ صاف کرنے میں اپنے استاد کی مدد کرتے ہیں, کس کا مائک ڈسٹرب کر رہا ہے؟ نور معصوم. نور معصوم میں آپ دوبارہ جوائن کیجئے, بند رکھیے. ہم بورڈ صاف کرنے میں اپنے استاد کی ہیلپ کرتے ہیں. ابراہیم ڈرائنگ کرنے میں اپنے بچے کی مدد کرتا ہے, یہ سب سے اچھا کام کرتے ہیں. دائیام در تمیز کردن خانے یعنی میرے ماموں گھر صاف کرنے میں اپنی بیوی کی, اپنی وائف کی ہیلپ کرتے ہیں. اچھا کام کرتے ہیں, اچھا کام کرتے ہیں. میرے ماموں گھر صاف کرنے میں اپنی وائف کی ہیلپ کرتے ہیں. دائیام در تمیز کردن خانه به همسرش کمک میکند. پدر بزرگ در پڑھنے میں اپنے پوتے کی مدد کرتے ہیں. سمجھ میں آ گئی تمرین یا نہیں آپ لوگوں کو؟ بلے آقا. امید ہے کہ سمجھ میں آئی. ایلیا نقوی کجا رفته ایلیا نقوی نیست. خیلی خوبه دوستان, حتما متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. بله آقا. اینجا دقت کنید. اینجا دقت کنید. پدر بزرگم نوهایش. پدر بزرگم مانند مثال بگویید, جیسے انہوں نے مثال دیا ایسے آپ بھی کہیے. پدر بزرگم الگ ہے, نوهایش اب ملا دیا. پدر بزرگم نوهایش را بسیار دوست دارد. شمروز شمارے یہ محمد علی. بله آقا. سلام آقا. وعلیکم السلام. محمد علی ابھی جو اس سے پہلے لکھوایا تھا پدر و مادرش را بسیار دوست دارد. دو ماں بفرمائید قرآن خواندن را بسیار دوست داریم. بله. آن کودک طاهر بطول صائمه ایثار فاطمه تعظیم فاطمه. آن کودک نقاشی کشیدن را تعظیم فاطمه ایثار فاطمه مریم مانسیا نور بانو منو خواهرم مانسیا نور بانو امی و خالمان را منو خواهرم بسیار دوست داریم. بله. منو خواهرم امی و خالمان را بسیار دوست داریم.
فاطمه و زینب مطالعه کردن را بسیار دوست دارند، 5% ایک سے زیادہ ہے. ارند پدرم برادر دادے و خواہر زادے اشراف بسیار دوست دارند. میرے پاپا اپنے بھتیجے اور اپنے بھانجوں کو، اپنے بھتیجوں کو بہت چاہتے ہیں. بھلے تعظیم فاطمے بے فرمائی با استفادہ ضمیر ہائی پی واسطے متصل ضمیروں کو یوز کر کے جواب کامل دے دے. آپ کو صرف متصل ضمیر یوز کرنی ہے. وعلیکم السلام. بے فرمائی خانہ دوست شما کجا زندگی می کنند؟ بھلے دوستم در ایران زندگی می کنند. خانه برادرت باغچه ندارد؟ چرا خانه برادرم باغچه دارد. برادرم متصل ضمیر کر دینی ہے آپ کو. برادرم. بله مادر مریم چه کار می کند؟ معذرت نا 30% ہے. مادرت تو کے ساتھ آتا ہے. اس کی مادر او کی جگہ مادرش خانیرہ تمیز بھی کند و خصاب بے فرمائی تعظیم فاطمه ایثار فاطمه. بله آیا پدر بزرگتان در ایران زندگی می کند؟ نه در مبارک پدر ضمیر متصل پدر بزرگمان تان کا مان پدر بزرگمان در پاکستان زندگی میں. آیا امی شما به مادر بزرگت کمک می کند؟ کیا آپ کی پھوپھی آپ کی دادی کی مدد کرتی ہیں؟ بھلے امی ام به مادر بزرگم به مادر بزرگم کمک می کند. بھلے تعظیم فاطمه شما بودی؟ تعظیم فاطمه تھی جو ابھی بول رہی تھی؟ تعظیم فاطمه تھی؟ بله آقا. ایثار فاطمه شما بفرمایید لطفاً جایگزین کنید. من در تمیز کردن اتاق به دوستانم کمک میکنم. شما بفرمایید زینب شستن ظرفها مادر. ایثار فاطمه بله سلام آقا. بله بفرمایید زینب در شستن ظرفها به مادرش کمک میکنم. بله خب بفرمایید ما پاک کردن تابلو استاد به استاد ماں در پورا جملہ بولیے. ماں در پاک کردن تابلو به استاد ما کمک میکنیم. پورا جملہ بولیے پورا. بفرمایید دو ابراہیم نقاشی کشیدن فرزند. آدھا کیوں بول رہی ہیں ایثار فاطمہ؟ پورا جملہ کیوں نہیں بول رہی ہیں؟ ابراہیم نقاشی کشیدن فرزند. ابراہیم در نقاشی کشیدن ایثار فاطمہ نہیں سمجھی؟ میں نے بورڈ پہ بھی سمجھایا اتنی دیر. تو پورا جملہ بولیے. دائیام تمیز کردن خانے ہمسر. بفرمائی دائیام در تمیز کردن خانے به همسرش کمک میکنند. بله ایثار فاطمه پدر بزرگ خواندن درس نوه پدر بزرگ در به نوهش کمک میکنند. خب شما بفرمایید. بله نشاط فاطمه سلام. شما خوب هستی نشاط فاطمه؟ سلام علیکم آقا. وعلیکم السلام ورحمت شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستند. شما بفرمایید نرگس و سوسن جارو کردن حیات مادر. نرگس و سوسن در جارو کردن حیات به مادر شان در جارو کردن حیات به مادر شان کمک میکنند. ایک سے زیادہ ہے نا 3% بله من و خواهرم در پختن غذا به مادر بزرگمان به مادر بزرگمان کمک میکنیم. آسان. الان جواب بدید. برادر پدر امو به برادر پدر امو. برادر پدرم اموی من است. میرے باپ کے بھائی میرے چچا ہیں. خب شما بفرمایید نشاط فاطمه برادر مادر برادر مادر دائی من است.
بھلے دو مادر پدر مادر پدر امی منف نہ مادر پدر مادر بزرگ مادر پدر پاپا کی ممی مادر آپ کی بزرگم مادر بلے مادر مادر بزرگم بزرگم مادر مادر بزرگ بزرگ مانس خواہر خواہر پدر پدر امی منف امی مانس امی دختر و پسر دختر و فرزند پسر فرزند نوے من نوے هستند نوے بھائی اولاد نوے کی بیٹی آپ کے بچے کے بچے بیٹی بیٹا کون ہوئے آپ کے پوتا پوتی نواسا پوتا نواسی پوتی بتائیے یہاں لڑکیاں ہمسر کی تلاش میں ہیں نشاد کے نواسا نواسی پوتا پوتی ہو گئے پہلے دختر و پسر فرزند نوے من هستند ہمسر پسر ہمسر ہمسر پسر پسر عروس من دیکھیے ان کی بہو نشاد کی بہو بھی ہیں بھلے ہمسر پسر عروس من است بھلے خواہر مادر خواہر مادر خالی خالے من است خالے من است خالے آسان متوجہ شدید دوستان یا نا عرشی حسین شما بخانید دوستم سعید سلام وعلیکم السلام اسم من محمد است میرا نام محمد ہے باباش بس چرا مثل دخترہ حرف میزنی تو آپ نے کہا میرا نام محمد ہے تو پھر لڑکیوں کی طرح کیوں بول رہے ہیں بھلے میں فرمائیں من اہل آسٹریلیا من اہل آسٹریلیا ہستم میں آسٹریلیا کا رہنے والا ہوں پدر و مادرم در آنجا زندگی می کنند میرے والدین میرے ممی اور پاپا وہاں زندگی وہاں گزارتے رہتے ہیں من در کشور ایران درس می خوانم میں ایران میں میں ملک ایران میں درس پڑھتا ہوں و طلبی جامعہ المصطفیٰ ہستم جامعۃ المصطفیٰ ہستم اور میں جامعۃ المصطفیٰ کا اسٹوڈنٹ ہوں شان دوستم سعید است یہ میرا دوست سعید ہے منو سعید ہم کلاس ہستم میں اور سعید ہم کلاس ہیں یعنی کلاس میٹ ہیں او اہل روسیے است وہ رشیا کا رہنے والا ہے پدرش میں تھوڑا پیدارا جو استاد دانشگاہ اس کے پاپا یونیورسٹی کے ٹیچر مادرش پرستار است اس کی ممی اس کی دانشگاہ کے اسٹوڈنٹ یعنی یونیورسٹی کے ٹیچر اور ممی اور اس کی ممی نرس ہیں اس کی ممی نرس ہیں شما بخانید وافیے سلام آقا وعلیکم السلام از اینجا شما بخانید یہاں سے آپ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سعید یک خواہر و یک برادر دارد سعید ایک بہن اور ایک بھائی رکھتا ہے برادرش 7 سال است سعید بزرگتر است اس کا بھائی اسے 7 سال بڑا ہے برادرش 7 سال اس کا بھائی سعید سے بڑا ہے وہ متاہل ہے و دو فرزند دختر دارد وہ شادی شدہ ہے اور اس کے دو اولاد بیٹیاں رکھتا ہے دو لڑکیاں پدر و مادر سعید نواہشان رو بسیار دوست دارند سعید کی ممی پاپا ان کے اپنے پوتی اور پوتا کو بہت پیار کرتے ہیں پدر و مادر سعید کے ممی پاپا نواہشان رو بسیار دوست دارند اپنے پوتا پوتی کو بہت چاہتے ہیں پدر بزرگ و مادر بزرگ سعید پدر بزرگ و مادر بزرگ سعید پیر ہستند سعید کے دادا اور دادی بوڑھے ہیں وہ در خانہ فرزند نشان زندگی میں کنند اور وہ اپنے بیٹے کے گھر زندگی گزارتے ہیں سعید و خانواده اش مادر بزرگ و پدر بزرگ را خیلی دوست دارند سعید اور ان کا خانوادہ ان کے دادی دادا کو بہت دوست رکھتے ہیں بہت اچھا پیار کرتے ہیں
ودر کورہا بعونہا کمک میکنن اور ان کے کاموں میں ان کی ہیلپ کرتے ہیں. از اینجا شما بخوانید. از اینجا بله خیلی خوب. آقای غلام عباس شما بخوانید از اینجا. بله آقا. سلام علیکم. وعلیکم السلام. سعید یک امو و دو امه دارد. سعید ایک چچا اور دو پھوپھی رکھتا ہے. چچا اور دو پھوپھی رکھتے ہیں. امو و اموهای سعید از پدرش کوچکتر هستند. سعید کے چچا اور چچی ان کے یعنی والد سے چھوٹے ہیں. اموی سعید در کشور لبنان درس میخوانند. سعید کے چچا لبنان شہر لبنان میں لبنان کنٹری میں. کشور یعنی کنٹری. جی کنٹری میں پڑھ رہے ہیں. سعید ایک خالہ ہم دارد. سعید کی ایک پھوپھی بھی ہے. او دائی نہ دارد. ان کا یعنی مامو نہیں ہے. خالہ او پرستار از ان کی پھوپھی نرس ہے. و در روسیہ زندگی میکنند اور رشیا میں زندگی گزارتی ہے. رشیا میں رہتی ہیں. متوجہ شدید دوستان؟ بلے آقا. بلے آقا. بلے آقای فیضان شما بخوانید. آقای فیضان. بلے آقا. سلام علیکم. دوستم سعید میرا فرینڈ. دوستم سعید. اس میں من محمد ہے. میرا دوست سعید. سعید. اس میں من محمد ہے. میرا نام محمد ہے. بلے اس میں من محمد ہے. میرا نام محمد ہے. من اہل آسٹریلیا ہستم. میں آسٹریلیا کا رہنے والا ہوں. پدر و مادرم در آنجا زندگی میں کنن. میرے ماں اور باپ وہاں زندگی گزارتے ہیں. من در کشور ایران درس می خانم و طلب جامعۃ المصطفیٰ ہستم. میں ایران ملک میں پڑھتا ہوں اور جامعۃ المصطفیٰ کا اسٹوڈنٹ ہوں. ایشون دوستم سعید است. وہ میرا دوست سعید ہے. من و سعید ہم کلاس ہستیم. میں اور سعید ہم کلاس ہیں. کلاسمیٹ ہیں. او اہل روسیہ است. وہ رشیا کا رہنے والا ہے. پدرش استاد دانشگاہ و مادرس پرستار. اس کے والد کالج کے ٹیچر اور اس کی ماں نرس ہے. خوب ایثار فاطمہ سعید یک خواہر و یک برادر دارد. کافی ہے. ایثار فاطمہ اہل پونا شما بخوانید از اینجا. ایثار فاطمہ اہل پونا. ایثار فاطمہ. انہوں نے ہینڈ رائز بھی کر رکھا ہے تب بھی نہیں بول رہی ہیں. دیکھیے ایثار فاطمہ. بله بفرمایید. بسم الله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. ایشا دوستم سعید است. نہ یہاں نیچے یہاں تک تو پڑھ لیا. نیچے یہاں سے کہاں سے دیکھی تو اس کی لائن نہیں دکھی آپ کو. لائن نہیں دی. اسکرین نہیں شو ہو رہی ہے. بلے آقا. عیشا دوست یہاں سے نہیں اسکرین شو نہیں ہو رہی ہے. سعید یک خواہر و یک برادر دارد. سعید یک خواہر و یک برادر دارد. سعید ایک بھائی بہن اور ایک بھائی رکھتا ہے. برادرش 7 سال از. وہ اس کا بھائی 7 سال کا. نہیں برادرش اس کا بھائی 7 سال از. سعید سے 7 سال بزرگتر زیادہ بڑا. 7 سال سے زیادہ بڑا. اس سے 7 سال بڑا ہے. او متاہل وہ شادی شدہ ہے. وہ در فرزند دختر دارد و 2 فرزند بیٹیاں رکھتا ہے. پیدرو مادر سعید نوہائے شان را بسیار دوست دارند. وہ اپنے نہیں پیدر و مادر سعید کے ممی پاپا نوہائے شان را اپنے پوتا پوتی کو بہت چاہتے ہیں. خوب ایثار فاطمہ می خانی. بله سیدہ ارم شما بخوانید از اینجا. سیدہ ارم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بخوانید. وعلیکم السلام بخوانید. پدر بزرگ و مادر بزرگ سعید پیر ہستند. سعید کے دادا اور دادی بہت بوڑھے ہیں. پیر ہستا بہت کہاں سے پڑھا؟ بسیار تو نہیں ہے.
بس پیر ہستن بھلے بوڑھے ہیں. بوڑھے ہیں. و در خانہ فرزندشان زندگی میں کند، اور اپنے بچوں کے ساتھ ان کے گھر میں رہتے ہیں. سعید و خانوادہ یش مادر بزرگ و پدر بزرگ راخلی دوست دارند. سعید اپنے گھر والوں سے اور اپنے ہاں دادا دادی سے بہت کہاں ہے سعید و خانوادہ، سعید اور اس کی فیملی مادر بزرگ و پدر بزرگ خیلی دوست دار، دادا دادی کو بہت پیار کرتے ہیں. ودر کارہا بے آنہا کمک میکند، اور ان اور کی کاموں ہر میں ان کی مدد کرتے ہیں. مدد کرتے ہیں. بله. سعید یک امو و دو امیں دارد. سعید ایک چاچو اور دو پھوپھیاں رکھتا ہے. اموئے و امیها سعید از پدرش کوچکتر هستند. سعید کے سعید کی پھوپھیاں، چاچو اور پھوپھیاں ان کے ان ابو کے سے پاپا سے چھوٹے ہیں. اموئے سعید در کشور لبنان درس میخواند. بله. اموی سعید در کشور لبنان درس میخواند. سعید کے چاچو جو ہیں وہ ملک لبنان میں پڑھتے ہیں. سعید یک خالے ہم دارم. سعید ایک خالہ بھی رکھتا ہے. او دائی نہ دارد، وہ ماموں نہیں رکھتا. خالہ او پرستار است. ان کی خالہ جو ہیں وہ ہاسپٹل میں نرس ہیں. ہاسپٹل کہاں سے ترجمہ کیا؟ خالہ او پرستار، ان کی خالہ نرس ہیں. بھلے آگا. ودر روسیہ زندگی میں کند، اور روس میں رشیا میں رہتی ہیں. رہتی ہیں. حسن. دوستان محمد سوالوں کے جواب دیجیے سب مل کے. کون کون دے گا بتائیے سوالوں کے جواب؟ تحسین فاطمہ، گلناز فاطمہ، نشاط، عیسار فاطمہ، ارم کیانی. جواب دیجیے. آفرین زہرا. محمد اہل حجاز و آلات در کدام کشور زندگی می کند؟ محمد اہل آسٹریلیا. محمد اہل و آلات در کدام زندگی می کند؟ پدر و مادر محمد کجا زندگی می کنند؟ ایران زندگی میں کند. پدر آسٹریلیا زندگی می کنند. محمد سعید کجا درس میخوانند؟ در جامعة المصطفى. بله. متوجه شدید دوستان؟ آیا پدر سعید پرستار؟ نه. پدر سعید استاد امو و خاله سعید چه کار میکنند؟ امو و خاله سعید چه کار میکنند؟ امو سعید در کشور لبنان بله. آیا پدر و مادر سعید نوهای شاندار دوست دارند؟ بسیار بله دوست دارند. پدر بزرگ و مادر بزرگ سعید کجا زندگی می کنند؟ در خانه سعید. در خانه سعید. در خانه سعید زندگی می کنند. متوجه شدید دوستان؟ بله. خب یک دفعه پورا متن تحسین فاطمه یک دفعه کل متن شما بخوانید. پورا پڑھیے. بھلے آگا. رستم سعید، میرا دوست سعید. اس میں من محمد است، میرا نام محمد ہے. من اہل آسٹریلیا ہستم، میں آسٹریلیا کا رہنے والا ہوں. پدر و مادرم در آنجا زندگی میں کنند، میرے والد اور والدہ وہاں زندگی بسر کرتے ہیں. من در کشور ایران درس میخوانم و طلبه جامعة المصطفى ہستم. میں ملک ایران میں رہتا ہوں اور ملک ایران میں درس پڑھتا ہوں اور جامعة المصطفى کا اسٹوڈنٹ ہوں.
ایشان دوستم سعید است. یہ میرا دوست سعید ہے. من و سعید ہم کلاس هستیم. میں اور سعید کلاس میٹ ہیں. او اہل روسیه است. وہ رشیا کا رہنے والا ہے. پدرش استاد دانشگاه و مادرش پرستار است. اس کے بابا یونیورسٹی کے استاد اور اس کی امی نرس ہیں. سعید یہ خواہر و ایک برادر دارد. سعید ایک بھائی اور ایک بہن ایک بھائی رکھتا ہے. برادرش 7 سال از سعید بزرگتر است. اس کا بھائی سعید سے 7 سال بڑا ہے. وہ متأہل است و 2 فرزند دختر دارد. وہ شادی شدہ ہے اور 2 اولاد بیٹیاں رکھتا ہے. پدر و مادر سعید نویهای شان را بسیار دوست دارند. سعید کے والد اور والدہ ان کے نواسے اور نواسی کو پوتا اور پوتی کو بہت چاہتے ہیں. پدر بزرگ و مادر بزرگ سعید پیر هستند. سعید کے دادا اور دادی بوڑھے ہیں. و در خانه فرزندشان زندگی میکنند اور اپنے بیٹے کے گھر زندگی بسر کرتے ہیں. سعید و خانواده اش مادر بزرگ و پدر بزرگ را خیلی دوست دارند. سعید اور اس کے گھر والے دادی دادا کو بہت پسند کرتے ہیں. ودر کارها به آنها کمک میکنند اور کاموں میں ان کی مدد کرتے ہیں. سعید یک امو 2 امے دارد. سعید ایک چاچو اور 2 پھوپھی رکھتا ہے. امو و اموهای سعید از پدرش کوچکتر هستند. سعید کے چاچو اور پھوپھیاں اس کے بابا سے چھوٹی ہیں. اموی سعید در کشور لبنان درس میخواند. سعید کے چاچو در ملک لبنان میں درس پڑھتے ہیں. سعید یہ خالے ہم دارد. سعید ایک خالہ بھی رکھتا ہے. او دائی نہ دارد اور ماموں نہیں رکھتا. خالیه او پرستار است و در روسیه زندگی میکند. اس کی خالہ نرس ہیں اور رشیا میں زندگی بسر کرتی ہیں. بله احسن. تمام شد دوستان. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. دوستان حتما پردہ کتاب کار بنویسید همه شما دوستان. بله بله آقا انشالله. انشالله موفق و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا نگهدار. خدا حافظ شما. خدا نگهدار شما هم همچنین. سلامت باشید.